میکنند سید جان دادن خویش، درون گوری تاریک ماندن خویش. کسی دستت نگیرد وقت مردن، بساز اعمال نیکت جوشن خویش. نداری طاقت یک زخم سوزن، نداری طاقت درد سر و تن. چه سازی نزد نار پرحرارت، بکن توبه و پیش سروری خویش. به دنیا دل مبند، دنیا روان است، چو اسبی تازی هر دم دوان است. ز دنیا می روی بر خواب حسرت، بساز آماده اینجا بستری خویش. خدایا رحم ساز بر بندگانت، که بارها کرده ایم بر دین خیانت. که بارها کرده ایم اعمال ناپاک، نساز شرمنده ما را در قیامت. بکننده سید جان دادن خویش، درون گور تاریک ماندن خویش. کسی دستت نگیرد وقت مردن، بساز اعمال نیکت جوشن خویش. واقعا برادران و خواهران و خصوصا آن برادرانی که امروز در سامانه های اینترنتی و خصوصا در سامانه یوتیوب در وقت دیدن این یا آن نوار، وقتی اگر منظور شما نباشد به دیگر خلق و ملت ها تقلید کرده، در زیر نوارها هر خل سخنهای قبیح و فحش و فجور می نویسین. برادر من، تو فراموش نکن که اگر تو با دیگر نام، با هر خل نام های تلفنی و اون دنیایی با اون سایت وارد شوی، اون نامه اعمال تو در پیشگاه خداوند نوشته نمیشد. نه، هر کاری که میکنی، خواه در اینترنت باشد، خواه در حیات، هر چی که مینویسی، خواه در دفتر باشد یا اینکه در زیر یک نوار، هر یک سخنی که میگوی خواه در اینترنت باشد اینکه در دنیا، برای هر یکی این جواب خواهیم داد. زیرا که در چندین سبتا گفتیم برادران و خواهران من، الله ذوالجلال میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم: فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. ای بنده، در خاطر دار که من به هر ذره کار خوبی تو مکافات میدهم و به هر ذره کار بدی تو سزا نیز خواهم داد. پس به حرمت خداوند برادران من، خواهران مهربان، اگر دیدین که یک نوار سخنهای قبیح دارد و از فحش و فجور عبارت است، از اون سخنهای با آداب او من دور است، به جونی که کامنتاری های غیر شرعی مانین، بهترش آرام ایستین و خود را به آن گناه شریک نسازین. زیرا که وقتی یک انسان با کلام عقلی خطایش یک نوار غیر انسانی که بد رفتاری گذاشت و شما به جونی که با آن نصیحت کنین، برعکس نسبت مادر و خواهر و همسر و اپای و دهان اونها هر خل حقارت ها نوشتن، اولا استغفر الله گوین. زیرا که الله تعالی البصیر، یعنی بینا، هر یک عمل ما و شما را میبینه و موافق هر یک عمل ما و شما در روز محشر جزا و مکافات میدهد. عزیزان من، در این دنیا انسان بی خطا نیست، انسانی گمراه است و انسانی خطاکار است، لیکن توانین نصیحت کنین. فهمید؟ ماشاءالله. اگر که نفهمید، از این خیلی انسان بهتره شو که حذر کنین و که دور شوین تا که با گناهیم با اون کمیدرهای غیر انسانی شریک نشوین. بسیار وقت شیطان لعین انسان ها را مجبور میکند، یعنی که وسواس میکند تا یک کاری خطایی کنند، لیکن شما با وسواس داده نشوین. اون برادرتون را نصیحت کنین تا که از راه شیطان برگردد. امروز بسیار میبینید که برادران، آن هموطن های ما و شما که امروز در شهر مسافری قرار دارند، در زیر هر خل نوارهایی که دیگر انسان ها میگذارند، خود را شیر میدان میگیرند و با هر خل نام های تلفنی و سامسونگ و فلانی و مسلم و دیگر نام ها گذاشته، در پنهانی این نام هر خل سخن های قبیح می نویسند. لیکن الله تعالی برای هر یک عمل از شما جواب می پرسد که ای بنده، به تو که اجازه داد که در فلان روز، در فلان ساعت، در فلان دقیقه و در فلان ثانیه، در فلان سایت اینترنتی با این خیل نام سخنهای قبیح نسبت مادر و خواهر و اپای و همسر یک انسان نویسی، پس چه جواب داده می توانیم؟ به حرمت خداوند برادران خوب، به هر خیل ملت ها پیروی نکنین. شما الحمدلله که تاجیک هستین، اون تاریخ و اون آر و ناموسی که مردم تاجیک دارد، مردم فارس و تاجیک دارد، حالا هیچ یک ملت ندارد. پس به حرمت خداوند نام ملت خود را و آبروی ملت خود را برای یک کاری زشت پس نزنین.
الله تعالی همه ما و شما را به راه راست هدایت فرمایه و از خودش بیگانه نکند و از فتنه و فتنه‌کاری و از کارهای غیر شرعی و غیر انسانی و سخنهای بد اخلاقی همه ما و شما را نگهبان باشد. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با احترام، دوست و برادر شما امید رحمت. الله تعالی یار و مددگار همه شما باشد. اللهم صل علی سیدنا و نبینا محمد علی جمیع الانبیاء والمرسلین و علی آله و اصحابه اجمعین.